از اونجایی که من چند نمونه ویدیو واسه شما گذاشتم من دیدم عاشق شدید که منو رو در رو ببینید. یعنی دوست دارید من براتون ولاگ بگیرم، دوست دارید منو چش تو چش با شما فیس تو فیس صحبت کنم. من امروز اومدم براتون چالش آوردم، چالش باحال. چه چالشی؟ ما امروز قراره من عکس وسیله‌های دخترانه رو براتون نشون بدم، علیرضا عکس وسیله‌های پسرانه رو براتون نشون بده. بحث اینا واسه چه کاریه؟ و کسی که اشتباه بگه طرف مقابلش یه دونه بنده میکشه. نمیدونم درست گفتم یا نه، ولی اگر من درست تو بازی میبینیم چه جوری میشه. آره خودم نمیدونم میخوایم چیکار کنیم. نه میدونیم میخوایم چیکار کنیم. خب و حالا مجازات چه شکلیه؟ مجازات این شکلیه که اگر من درست حد زدم علیرضا یه دونه این بنده میکشه. هر کسی که درست حد زد طرف مقابلش میکشه، هر کی هم که اشتباه حد زد خودش بنده میکشه. حالا سر این بنده وصل میشه به چیزای بدمزه و بد ترکیب و چیزای خوشمزه. یه چیز دیگه، خیلی از من خواسته بودن چرا شیرازی حرف بزنیم. من الان میخوام تمام سعی بکنم براتون شیرازی حرف بزنم. تمام سعی میکنم براتون شیرازی حرف بزنم. چرا که نه؟ حالا ته بنده ما چی هست؟ سس تند هست با درجه‌های مختلف، سیب زمینی خام، تخم مرغ خام، گوشت خام، سرکه، روغن، ولی چیز خوشمزه هم داریم. تخم مرغ آبپز که بازم خوشمزه نیست ولی جزو چیز خوشمزه است که میتونی رفت کنی فقط. شکلات، خرما، آدامس ترش، چیزای این شکلی هم داریم. خلاصه چیزای قراقاتی دیگه هر کی به شانسش. خب خلاصه میدیم که شروع کنیم. بفرمایید. این چیه؟ اون کوچولو ترازه. نه این کمپلت برای چه کار؟ اگه من میدونم کمپلت که من نمیدونم. من اینو گذاشتم که تو بتونی بگی که این کمپلت برای چه کاریه. برم فقط اینو بذارم بگی ترازه که خسته نباشه. آفرین. چیزیه؟ نه. اما مثلا برای همون ترازه. اما اون نیست. خب تراز وقتی درست در میاد جاش علامت میذارم. نه. خب این نخ ترازه. از اینجا نخ میاد بیرون. بهش پودر گچیه. شما یه تراز میکنی صاف میکنی، این که میکشی یه خط میندازه. کدوم پسری استفاده میکنه؟ همه آدمای فنی. منم از اونجایی که آدم فنی هستم اینا مجبورم من فنی بزنم. اصلا یه چیزی پسرا مثل دخترا نیستن که نمیدونم چی تا میتون کنن اینجوری کنن اونجوری کنن. ما بیشتر کارهای فنی و اینجور چیزا بلد نیستیم. خیلی از دخترا هستن فنی بلدن. خیلی از دخترا یعنی پسرا از صبح از اینا گرفتن دستشون دارن راه میرن با یه چیزی مثل معمول. هر کسی نخ تراز کار میکنه. هر کسی که اینو ندونه چیه قطعاً به ما رفتی نداره. خب این از این که نتونستی پری خانم لطف کن من باید بکشم. من اشتباه گفتم تو باید بکشی. من برم قانون گذاشتم تو باید بکشی. چشم الان حتما. وای اصلا این چه بکش حرف نزن ببین چی در میاد. وای به ببین خب من تون دوست دارم. اینجاست. خدا رو شکر من تون دوست ببین دارم. چی اینجاست. از اون ور بکش. بفهمید البته چی میگن اینجوری بکش بالا ببینیم چی دارم. چی هست اصلا؟ سس 3 درجه تندی. شانس هم من تندی دوست دارم ولی همینطوری نمیتونم بخورم. باید چیزی بخورم. نه همینجوری بخور. چجوری بخورم؟ میخواد پشت بندش هم یه آب چیزی بدم بخوری بخور. معدم درد میگیره. هیچ چیز نمیشه نگران نباش. بعد معده‌ام شیرازی صحبت کنیم. معدم درد میگیره شیرازی. باشه ولی بوی خیلی خوشمزه داره. همینطوری من نمیخورم. بابا بخور نمیخورم. الان یه چیزی من دیگه نمیخورم. تموم شده. باید بخوری. رو چی؟ باید بخوری. قشنگ. وای خیلی تنده. بخور باید بخوری. وای به خدا یه ذره خود زبون خیلی تنده. تو دوست داری؟ وای خیلی تنده. اوکی. وای خوب بود دوست داشتی؟ وای آب بخور. وای میمیکیش بدتره. 3 درجه. وای خیلی تنده. وای همه دهنم داره میسوزه. آب بخور اگه خیلی اون ساسو به سر جاش دوباره باید تو خواهد باشه. نه تمام شد. 2 تا مدل دیگه داره.
علیرضا دو مدل دیگه داریم. اون سوسو هنوز باید تو بازی باشه. باشه. وا اصلا نمیتونم بعد داخل بزنم. حالا تازه این 3%. منم تو تندی دوست. وا اصلا منم یه جوری بازی میکنم، حتی هر بازی که میکنم خیلی جدی بازی میکنم، همه میترسن با ما بازی کنیم. حتی یه بار یکی از دوستان انقدر عصبی شده بود با خانمش دعوا شد. خیلی تنده. خیلی هم خوب. من تنده میخورم ولی خیلی تنده. الان همه ماس خوردم ولی بازم تنده. خب اینا چیه؟ اینا چیه؟ جمع ایناست چیه؟ کلن ولی چیه؟ همش یکیه. اوه سخته. برای صورته مثلا چی میگن؟ صورتو مثلا ماساژ بدن یا اینجور چیزا. خب که چی؟ اونم چه تراز می‌دونم بود که چی؟ نه خب اینا همش برای صورت دیگه، چه میدونم مثل این چیزا هست مثلا براق کنه چیه این چیزا رو باز کنه، لایه چی میگن محوزه های پوست رو باز کنن و اینا. نه. بعد مواد که میزنن با اینا اینجوری روش میکشن. نه که یه چیزی دیدی ولی نمیدونی ولی چیه. نه نیست. نه چیه این الان؟ حدس بزن. میتونی هنوز حدس بزنی. مالی حدس دیگه. اون کاری که گفتی درسته ولی برای چی استفادهش میکنن؟ یعنی برای رو چی؟ صورت میکشن ولی نه به اون دلیلی که تو گفتی. یعنی مواد میزنن شاید مثل این بلنده چی؟ نه اصلا بلدی نه. انزونا نیست؟ نه. شنیدم. بکش نمیدونی بکش. نه، بکش دارم نه. میسوزم. بکش. چیه؟ خب بگو بعدم بدونم چیه. زاویه درست میکنه رو صورت. خط صورت رو یعنی مثلا زاویه خط ماساژور. ماساژور صورته ولی اینم چون من اونجوری بهت گفتم خط دارم می‌بینی. قبول میکنم. نه، نه، یعنی نه. من اصلا نه نمیتونی اونو بکشی. تمام. و این هست درسته شو من کسی که جرزنی میکنه همین میشه. بکشش بیرون. منم کاکائو زیاد دوست ندارم اصلا میدونم. نشون بده. هنوز دارم میسوزم. منم زیاد کاکائو دوست ندارم. موزه شکلات هم رفته بودیم، من اصلا کاکائو دوست نداشتم نمیخوردم. منم راحتیم. دارم میسوزم. خب پریا خانم این چیه؟ دیگه رو شد. دستگاه فشار؟ نه اونجاشو نباید ببینیم. نه من نمیفهمم اونجاشو میبینم. این چیه؟ باشه چیزی باد میکنن مگه نه؟ واو. ایربگ؟ نه باد ماشین رو میسنجن؟ نه به نظر بکش دیگه، میخوای دیگه زیاد چیز نکن. یه چیزی ولی باش باد میکنن. این باد که میشه، چه ربطی داره؟ مشخصی که یه چیز داره باد میشه. آقا تو رفتی چیزای تخصصی یعنی هر پسری از این استفاده اصلا میکنه. تخصصی نیست. هر پسری از این آره استفاده مخصوصا دزدان. یعنی هر پسری از این استفاده میکنه. دیگه میدونه هر پسری که اینا رو ندونه قطعا به ما ربطی نداره. خب من میکشم ولی حالا برای چیه؟ این مثلا یه چیزی رو از زمین میخوای بلند کنی یا مثلا درا رو میخوان جا بزنن، اینو باد میکنن دره بیاد بالا که جا بیفته و از علیرضا جا تو درش نمیتونی اینا رو بیارن. انتخاب بکنی. یا مثلا دیگه من کجا دیدم تو قرار شد وسیله‌ای که همه پسرا بود نصف پسرا همینه. شما الان خیلی از دخترا نمیدونن اون چیه. همه میدونن. نه اونم تو اینستاگرام میدن، خب خیلی‌ها ندیدن. علیرضا تو نمیتونی بکش عقده‌ای به همونو بکش. نه پوچ تو بود. بکش درش بیار. شانس آوردی. بعد به درم یه وافر میدم پوچ. خیلی هم راحت. پوچ هم داشتی؟ بله پوچ هم داریم. خدا رو شکر. خب شما پوچ شد. خب این که فر موجه است. چیکار؟ موجه رو فر میکنیم. اینجا میذاری فشار میدی موجه میره بالا. الان بکش. چرا میدونی؟ قطعا پسری تو با اون پسری که ندادن چه فرق میکنه؟ بکش یه دونه نگیر هرچه. خب واسه بکش رو زرده. این کاکائو خورده بود دیگه. چی؟ این کاکائو. اما شانس آوردیم پوچ در اومد. برو بعدی. بخور حالا اینو. یه ذره از حرارت بدنت.
تو رفتی یه چیزایی انتخاب کردی که همه پسرا نمیدونن چرا؟ واقعا. دیگه اینا رو که ندونه هر اینا پسری به ما رفتی نه. اختصاصیه. نه عزیزم همینجوری. ما چیز دیگه ای نداریم. شما اگه کسی چیزی میدونه بفرسته ما ببینیم. ما باید مثلا ماشین ریش تراش میذاشتی. نمیدونم. این چیه؟ الان باید من تو بگی. نه عزیزم گفتی. من الان گفتم که اون فرمانجه این الان بچه‌م. علیرضا این یعنی همه پسرا اینا دیگه همه میدونن. همه. علیرضا چرا دروغ؟ من تا حالا هیچ پسر ندیدم عزیز. خب باید ببینم آقا بابام تو میدونن. خونه بوده. چه ربطی داره؟ شما هر چیزی رو تو آچار یعنی پیشکشی پسر دیدم میتونه نبوده که پسر آچار پیشکشی هم رو میز بوده که ببینی نه لوازم آرایش شما اونجاست ما نمیبینیم. این اصلا هیچ حدسی براش ندارم. این سنباده به قول سنباده کردن چوبه نمیشه اینو که بگی. صاف میخواید صاف بشه یه سطحی یه ذره بالاه یه ذره پایینه با اینا میتراشن. این کدوم پسری این میگه دستش راه بره استفاده چه کنه؟ ربطی داره؟ استفاده میکنه شما میگه لوازم آرایش دست میگیره ما میریم. تو چه من نمیفهمم واقعا تو من چی کار داری با نمیفهمم. سنباده چوب؟ مگه اینکه بخوای با چوب خب کار کنی؟ وقتی که تو نیاز تو واسه چی لوازم آرایش من که بری مهمونی میخوای بری بیرون اما اصلا علیرضا، قبول نمیکنم. اجازه بده من قبول نکنم. بفرمایید. اصلا من واقعا دفعه دیگه خواستی چی به بگم. به نه من نمی‌دونم. علیرضا این چیزایی تو که آوردی همش چرت و پرت انتخاب کردی. چه نکن نبین. همش بزن. علیرضا تو همش برداشتی چیزای اختصاصی پیدا کردی. بله سس تنده این چند درصده؟ اوه 5 من اینو نمیخورم. باور کن اینو نمیخورم. دهنم هنوز داره میسوزه. دیگه میخواستید اطلاعات عمومی تو بدی بالا. علیرضا آقا سس 5 درجه. اون که خوردم داشتم میمردم 3 درجه بود، این 5 درجه. من اینو نمیخورم. خیلی تنده. هنوز اینجا هم داره دیگه باید میسوزه. بخوری. دیگه باید بخوری. دیگه وای بخور. خیلی تنده. به خدا باید خیلی بخوری. تنده. من رفتم من دستم میخوایم. نه قبول فقط رو بخورم؟ نه علیرضا بیا به یه چیزی بزنم. این خیلی تنده. میخوای بازی نکن. همین قطع کن تموم بشه. علیرضا خیلی ویدیو تنده. همینجا تموم میشه. علیرضا نه. خیلی هنوز داره میسوزه. نه. وای دوباره زدم سر. نوش جان. وای من گلو دردم داشتم خب. سوسا رو خوردم. این که بله. برای کرم پودر چیه مایعی که میزنن اینجوری شروع میکنن اینجا سایه زدن و خط انداختن و اینا با اینا میزنن با درشش مثلا بزرگتر میزنن اونجوری که چه کوچیک‌تر میزنن. نمیتونی قبول نکنی. علیرضا من هنوز دارم میسوزم. برای چی تو باید این رو بدونی؟ میتونی نه تو اینا رو بچه باید بدونی. دیدم اینترنت فضای مجازی کمتر سرکار باید تو اینستاگرام. دیگه وای من به خدا هنوز من نمیکشم دیگه. بکش برای خانم. میخوای من برات بکشم؟ فقط بکش ببین چیه بعد باهاشو خودم اومدن. خب خدا رو شکر. از واقعاً جنوب هنوز دارم از جنوب می‌سوزم. از جنوب یه چیز خورد بهت. پلومش هم از باسی هم که خورما. علیرضا اینا جدی من نمیگم اینا چیز چرت و پرت برشتی. بابا چرا چرت و پرت؟ علیرضا این الان نشون 5 تا پسر رو میدونی چیه؟ نگو شعر و بیت چرا برش آوردی؟ پریا خانم اینا وسیله است. پسرا فقط وسیله دارن. علیرضا من بزن بعدی نه اونجوری تمام شد من عکسی ندارم. نکن اینا چی برداشتی؟ علیرضا اینا هیچکی نمیدونه. چرا نمیدونه؟ این همین یه فامیل دارن آرمین میدونه. الان زنگ بزنم یه عکس نشون بده میگه چیه. علیرضا این نمیشه. این همه چیز این از اینا پیچ ست میکنه. نه علیرضا این همه پسرا اش استفاده نمیکنن. چرا؟ تو باید وسیله میذاشتی که 90% پسرا بدونن چیه. این 99% این استفاده میکنه. علیرضا فنیا من ندیدم. چرا ربطی داره میگی تو بزنی؟ منم اونا رو ندیده بودم. چرا ربطی داره؟ تو نه تو همه اونا رو دیده بودی. اسماشون رو بلد بودم من فقط همین. علیرضا من نمیدونم سر من در بود و سوخته دهنم نمیتونم بگم. خب بکش برای خانم. تو چیه؟ این لوله های پلاستیکی که تو ساختمون علیرضا همه پسرا کارگر ساختمون. من فنیم. بعد می‌خواستی بشه فنی نکنی.
تموم شده رفت. علیرضا همه پسرها لوله تو ساختمون میبرن؟ نه نمیبره، این وصل میکنه. دیگه بدتر. این دوتا لوله رو با هم بعد دوتا لوله پلاستیکی رو بعد جای ندیش. بیا خب نکن زیاد نکش. حالا بکشش دیگه. خب این هم تنده و باز هم تند. وای علیرضا چی کار دارم تو داری حرصو به اول هم برنامه میاری. خودت گفتی من تندی دوست دارم. تو تمام خب تندی‌ها رو دهن من تمام داره تندی‌ها رو به خودت جذب کردی. می‌خواستی اولش نگی. به ما چی؟ والا مهم نیست. تو برداشتی عکسی رو بردی که من اصلا نمیدونم چیه. ببخشید بعد عکسایی می‌آوردم که شما می‌دونستی چیه. خوشمزه بذار خود. زیاد تو نبود فکر نکنم تو نه خوبه. نه از چرا بعدش میشه؟ الان تندی اومده. خب اینا بذار اسم درستشو بگم. باید کارایش هم بگی اسمش تنه فایده نداره. نه همون کارایشو فقط میدونم اسمشو که نمیدونم چیه. اسمش هم باید بگی. بند انداز. خب بچه کار می‌کنی؟ موهای ظاهر بدن باش میگیرم. یه مدل اینجوری هم اینجوری میکنه. یه مدل اینجوری هم داره که دستیشه. من هم دستیشو خب سبت منوال می‌بردی بیرون. هم دستیشو بلدم هم اتوماتشو بلدم. یه کاری کرده. پریدم بفرمایید. این شما اینا رو از کجا بلدی؟ بذار ندونی. نه اینا رو از کجا بلدی؟ بذار ندونی. اطلاعات عمومی آقا شما اطلاعات عمومی نده همه دارن. آقا اگه همه. از دوست دختر قبلی دیت گرفتی نه من همه رو خودم درست کردم. نه نشستیم ببین این برای این کاره این خیلی هاشون تازه مد شده اون فکش مکافله چرا دارم چی اون این بند اندازه برقی دقیقا من قبلنه. تو باید از کجا بدونی اینا چیه؟ چرا میدونم می آوردن دستفروشی میکردن میگفتن آقا بند انداز و فلان ما هم دیدیم. بفرمایید ما تو بازارم البته بودیم یه مدت دستی بر آتش داشتیم تو بازار. اینو میخوام. بگی شو کدوم گم کردی؟ همون دیگه میدونی کدومشه. من نمیتونم. عزیزا برو بیا. دیگه عزیزا اینا رو حالا واقعا از کجا میدونی؟ اینو بکش. عزیزا حالا اینا رو واقعا از کجا؟ اطلاعات اونا تو بازار کار میکردم اینو بدونم. هر کسی که ندونه اینا رو اصلا یه چیز مسخره ایه. یعنی هر کی بگه من اینا رو نمیدونم قطعا عزیزا هیچ کدوم از پسرا بندنداز چه رنگی بلد میخواد؟ نیستن. تو این چیزه ترشه میشونو میبره. خیلی خوشگله ولی. حالا آمریکا هم مثل یو اس آ بزن عشق. خیلی زفر. باید بمگم؟ نمیدونم خیلی زفر. مزه چیه؟ اوکی اینم به من تو خوشمزه هم یهو پیدا میشه وسط. به نظرم بعدی هم بکش بعد. خب بذارش بر. میخوای بکشی بعد. عزیزا نگاه بکن. چیزی مال من که همش تو فکر فنیه. بود قبول نمیکنم. بهت من بگم. یه فنی. چیزی این میدونم فکر کنم چیه. خدا رو شکر میتونه حدس بزنه. گفت فرمون؟ میخوای بیشتر فکر کنی؟ نیست گفت فرمون؟ نه با کجا خوب فهمونه اینجوری پیچ میخوره میاد بالا. آره میدونم یه چی مثل آچار فرانسه؟ نه تو راستای شغل قبلی میتونی مثل لوله کشی باش میکنن؟ لوله کشی اما چیکار باش لوله ست میکنن؟ میکنن تو شیرازه مثلا باش باش لوله ست میکنن؟ نه باش یه چی ست میکنن؟ میتونم دیگه چیز کنم ها چون تو فقط گوشی نداری نه این میدونم یعنی یه استفاده شد دیدم سلام ندید از تو نه واسه یا خودی نمیشه تو مطمئن نمیشم نمیدونم بس اینا میدونن برای چه استفاده میشه که خب بخاطر میگم میتونم دیده باشمش نه اینجوری که تو داری میگی چرا اما کارو چیز میکرد دیگه شاید نه دست او که ندیدم ما ارتباطی نداره این سر لوله ها باش صرف میکنن؟ نه خب یه راهنمایی بکن که وقتی خب من تو رفتی چیه تخصص من بگم که مشخص کارش نه چیه تو وقتی رفتی چیه تخصص انتخاب کردی یه راهنمایی بکن گفتم تو زمین لوله کشیه نه صرف کردن نیست لوله کشی که خودم گفتم مال لوله کشیه من گفتم راستای چیز قبلی چقدر جرزنه چیزی باش صرف نمیکنم باش بازم نمیکنم نه یه تو لوله کشی چیزی نموند این پیچ
پیچ میخوره اینجوری میاد بالا مگه نمیاد؟ بله. مثل آچار فرانسه هم باز میشه. نه. او بالاش مثل آچار فرانسه باز نمیشه. خب پس اصلا چرا باز میشه؟ خب پس چرا باز میشه. خب من فقط یه مدل داره کوچیک‌تره که زیاد میشکنن لوله رو باش. نمیشکنن. خراب میکنن. میبرن. خب دیگه برو بکش زودی باش بکش. داری جلزنی میگم من بهت راهنمایی کردم تو الان باید دیگه اوکی تو میتونی مثلا نکشی. نه اصلا نمیگم بکش. تخم مرغ خام. یعنی نگفتم الان گفتم. حالا خوبه حال با هم نمیزنه. یا تخم مرغ خام. ابتدا زردش چرا انداختی؟ خب میدم. تازه من چیز کردم که تو سفیدش نخوری. چقدر بچه خوبیه؟ چقدر آدم خوبیه. دلت نذاشتی من. خوردیش؟ اصلا از بعدی نمیدونم. چقدر خوب بود. از من چیز بخورم، خام بخورم. دوست داشتم. دست من نه من دست ای برو به حال من زد. تلفن خیلی جواب بود. میشه اصلا اینو به عنوان سو خوشمزه اضافه کرد. من خورده بودم تو شیر ولی نه ما همینجور عالی وقتی تلفن رو تازه مزهش اومد. حال انگار اصلا پخته بود. مثل تخم اصلی دیگه اون اصلش اون تخم مرغ هنوز کامل نپخت. خیلی خوب بود به نظر من عالی بود. بریم بعدی. اگه ایره بدونی چی به نظر من نگو که میدونم چی خودت بود. یعنی چون اگه بدونی برات بد میشه. الان اگه بدونی برات بد میشه. اطلاعات عمومی نه حالا چیه؟ این اگه الان بدونی برات بد میشه. این اطلاعات عمومی الان باید این چیزا بدونه واقعا نمیشه نمیدونم. الان دیگه تو دوره 2025 شما از اینا نگید عمولیه. این الان چیه؟ باش آب میخوره. بی بالا قشنگ بگو چیه؟ وقتی میدونی نمیتونی فکر دیگه ای بکنی. خب باشه بگو اشکال نداره بگو. چی شده؟ بگو. به نظرم بیا منطقی باشی. هستی بگو. واقعا بیا تو رابطه همون این اگه بدونی چیه فقط باید دلیلش رو بگی. یعنی باید یه ویدیو پر کنی دلیل اینکه رو میدونی چیه بگی. توی دیدم. خب چیه؟ دیدم. غیر اینکه خودت پیدا بشی دلیل دیگه نداره. مصرف غیر از اینکه یه زمان من نگفته بودم به من یه زمانی اصلا اینجوری میشه. خب بگو. گفتی دیگه. نه چیه تو بگو چیه. کاپ نوزنج اسمش هم میدونی؟ علیزا از کجا میدونی؟ ها؟ با اساس تو بخوری تو بابت چی؟ برای که چیزا که نباید نمیدونی. سرم به خدا اینجا سرم با تیم میکشه. یوتیوب بیا شکلات بخور. یعنی ولی بعد از ویدیو ما با هم صحبت کنیم. شوک آدامس شوک میده به آدم. اما تو واقعا الان داره اون تاثیر بسه. اوه چیز بدی هم که فقط یه ترش بده. اینو رد کنم خیلی شانس آوردم. خیلی ترشه. چیزای آسونی خوبه چیز سخت می‌آوردن. واقعا منو به چالش می‌کشیدی. دوست داشتم اینجوری. نظرم علی خانم بکش. بکش. برو. علی رضا این چیز من واقعا جدی چه این برای هیچ آدمی نیستش که مثلا این یعنی شغلی نیست؟ نه شغلی نیستش. بکش. چی خب؟ من خودم اولین بار دیدم. خب برای چی عکس‌ها رو گذاشتی؟ برای چیه؟ این مال کسایی که تاسن میخوام ماشین بازی کنن. این ته ژیلته میکشن رو سرشون قشنگ کچلو میزنن اینجوری همه رو از صفر. خیلی شیک و مجلسی. علیرضا نمیشه چیزایی که آقا شما بگی اصلا اینجوری نیست. علیرضا فقط داریم با هم بحث میکنیم. من سیب زمینی خام نمیخورم.
بخور ببین چه مزه‌ایه. من هنوز سر سوسو در سرم الان اینا رو بخوریم چیز میکنه. هی هنوز سیب زمینی خوام. ببخشید سیب زمینی خوام. سخت شد. زیاد نزدیک نشد. موژه چرا تشدید میذاریم موژه؟ چون با ترس دارم. با توی موژه استفاده میشن، یعنی صاف میکنن یا مثلا چرا باید موژه رو صاف کنن؟ چون موژه بکارن و کسی که میخوان موژه بکارن و اینا نی؟ مثلا چرا باید موژه صاف بشه؟ وقتی فرش میکنن چرا دیگه باید صافش کنن؟ نه فرش میکنن که نی، مثلا باز شه، مثلا موها دیدی شونه میکنی، شونه مثلا موژه گره میخوره که مثلا میکارن، میخوان مثلا باز شه که بعد روش بکارن. نه به موژه ربطی نداره. چرا؟ ولی همونه بعد داری جایزنی میکنی. نه به خدا نه، ولی چیزی که گفتی نیست. ولی لاشی بازی ندارم. پس موژه مصنوعی میذارن روش، با این میذارن به موژه اصلی وصل میکنن. بله. تازه من چیزای وسایل خیلی عادی انتخاب کردم. الان کی اینو استفاده میکنه؟ همه دخترها استفاده میکنن. دروغ میگه. همه دخترها استفاده. الان که استفاده نمیکنن بنویسن که اینجا استفاده نمیکنن. اونایی هم که کله‌شون رو میتراشن با چیز تاز، خودشون رو باد میکنن. کامنت نه چیه؟ فقط چیزی که راجب موژه هست. من گفتم هم اول موژه چی کارش میکنی؟ پولیشش میکنی؟ چه کاریه این؟ ریمل که میزنیم موژه ها به وسیله ریمل چسبیده میشه به من گفتم برای موژه باز کردنه گره میخوره. نه گفتم این شونه است، شونه که میکنیم باز میکنی، اصلا هست ویدیوش هست، هم میتونی ببینی. علیرضا تو نگفتی خب برای چی موژه رو باز شونه کنی؟ من میدونم که این برای اینه، تو ساختارش اینو داره نشون میده به آدم. خب من با هم میکشیم یکی تو میکشی یکی من میکشیم با هم بذار میکشیم. بگش آره تو تخم مرغ خب گشنتم بود گفته بودی که گشنه ای. من فکر کنم تمام شد. اینو دیگه همه مردا استفاده میکنن، فقط بگو که اینو استفاده نمیکنن. همه مردا استفاده میکنن. یعنی استفاده که بدونن، آقا از الان بدونید این چه کاری انجام میده بگید. شاید من خیلی داره اطلاعاتی هست، شاید خیلی نمیدونستن اما باید بدونن. این دماغگیره؟ میتونه راجع به اون باشه. دماغگیره دیگه. نه دماغگیر گوشگیره؟ نه گوشگیر نیست. تو گوشه میگیره که صدا؟ نه. برای خورپوفه؟ خب دماغگیره دیگه. دماغ استخمه دماغگیره. این دماغو باز میکنه نمیگیره. خب این دماغ باز کنه. همه پسرا استفاده نه اینو من گفتم که برای استفاده کنم. الان این دماغ باز کنه. هر کسی که تو خورپوف میکنی؟ بعض موقع چرا من پولیپ دارم استفاده میکنم. بعد بگیرم. اینا رو دارم بگیرم خودم تازه دیدمش. خب بکش. بحث از این هم بعد 4 تا چیزی هست که خدایا شکرت، خدایا مرسی، آخرش هم هست خدایا عاشقتم. سس تند و جالب اینجا که علیرضا اوه 7 درجه تندی الکی. نه دروغ میگم 4 درجه 1 درجه از اون بالاتر. سس تند من اصلا دارم میسوزم. همه الان گرمم. من هنوز سردرد دارم. نه نزن به جلوی لبت. بالنوک نخور. این بالنوک زبونت نخور. بالنوک هنوز نسوختی؟ مستقیم رفت همه دیگه اینو میگه. این دیگه هر کی ندونه اینو مارک وت. چیه؟ این موبایل موبایل چلون موبایل چی بود؟ مام موبایل اینجوری میزنن
گرم میشه. اینو برای خانم خودت هم استفاده کردی برای من استفاده کردی تو اون خونه اولی کجا داره؟ نمیدونم یه جاروشو میکنی یادم نی کجا بود. این استفاده اینجوری میکشی رو هم دیگه گرم میشه بعد میچسبونی میکشی. بفرمایید برای خانم. علیرضا من هیچ کدوم از ستور نمیتونم بکنم. بفرمایید. بکش. گوشت خام. وای علیرضا اینا خیلی بدمزه. بکش کامل. گوشت خام. خیلی بدمزه. اورجینال 100% گوشت. جی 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 جین. علیرضا. جین جین. بوشم خیلی بده. نه بد نیست. نه یه ذره زیاد چرا نیست. تو که این همه سس تند خوردی تخم مرغ خوردی چیزی نیست در تو. علیرضا تو خیلی نظریه علیرضا بیا باش بخور. اینو بخوری نمیزن. خیلی بو میده. زشت نظریه. وای علیرضا شکلش هم خیلی زشته. اینا رو خودت باید بو کنی تست کنی. من دارم میگیرم میدم دست اصلا. چه مزه‌ایه؟ هنوز نخورم. مزه شد نمیدونه زبونت دیگه حس شده از بس تون بردی. من یه گوش بده. خیلی این میدونم. خب خدا رو شکر میدونم. باتری بداتون کنم باش. میتونم چیز بدم. این آخریه. خب میتونی بگی بعدی که دیگه اینو نخوای حدس بزنی. میتونی همین هم تلاش کنی حدس بزنی. معلوم نی بعدی چیه. شاید سخت‌تر بشه یعنی؟ آره معلوم نیست. من خودم یادم نی چیه. علیرضا هیچ نمیدونم بعدی رو میخوای بفهمی؟ دیگه آخه این نمیدونم بعدی رو نمیدونم تو فهم. خدا اون آخریش بود باید حدس بزنی. نه دیگه من گفتم بعدی تو باید بکشی. خب این که پوچ بود. اینو اینجوری میکنیم هر کدومو تو نگفتی دیگه. نگاه نکن. اینجوری میکنیم. تو هم نگاه نکن پس. تو داری نگاه. الان تو اینو بچم. تو ادامه بده. الان تو ادامه بده. خب الان میکشیم. هر کی هرچی بود بخوره. هر کی هرچی بود بخوره. نه چرا من گفتم. نه گفتی اینا چی گفتی؟ گفتم بعدی. خب بعدی که دیگه نداشتی. من فکر کردم داریم بکش. ریخت. اشکال نداره بیام روغن زیتون. ولی از سرکه بهتره. واو این بده صبر کن. این بده این عاشقانه تو چشم نگاه کن. عاشقانه بزن. وای خیلی بو روغن زیتون میده. همه چرا میخوری؟ اینا بد نیست چرا؟ اما تنده میسوزه درد میاره حال میده. خیلی زیتونه. روغن زیتونش عالیه. مرسی که من نگاه کردین. دوستتون دارم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. ما رو لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. اگه دوست داشتید که باز پریا بسوزه و مشکل ایجاد بشه براش. ببینم علیرضا اینا رو از کجا بلد بود. نظرم نریم. چه کاری واسطیم دوره هم داریم نگاه میکنیم. هستی؟ نه. حال میده. خیلی زیتونه. روغن زیتونش عالیه. مرسی که ما نگاه کردین. دوستتون دارم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. ما رو لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. اگه دوست داشتید که باز پریا بسوزه و مشکل ایجاد بشه براش. ببینم علیرضا اینا رو از کجا بلد بود. نظرم نریم. چه کاری واسطیم دوره هم داریم نگاه میکنیم. هستی؟ نه.